با عرض سلام خدمت دوستان همراهان گرامی پیج اسب ایران، اسدی هستم. راجع به خرید و فروش خیلی ها دارن میگن که من میخواستم یه توضیحاتی راجع به خرید و فروش اسب بدم. دوستان خیلی ها دارن میگن بازار خرید نکنین، بازار خرابه. من کلن بعد این تجربه چندین سالم که ساعتها، روزها، سالها تو خرید و فروش اسب گذشته، میخوام بگم بهترین فرصت خرید اسب الانه. شما 3 سال پیش، 2 سال پیش و حتی پارسال اسبی که الان زیر 100 میلیون میخری رو با مبلغ 400 میلیون بهت نمیدادن. ببخشید این حرفو میزنم، اصلا راد نمیدادن تو استاب که اون اسبو بخوای ببینی چه بخوای برسی بخریش. ولی الان زیر 100 تومن یا با مبلغ 100 خورده و اینا میتونی خریدشو انجام بدی، پس بخرش. مگه تو 4 ماه آینده با برد، با سبوس و کا و یونجه و چیزایی که گرون شده ما میگیم برجی 6 میلیون 5 میلیون هزینه تا 5 ماه آینده میشه 20 میلیون و زیر 100 تومن یا 100 تومن یا این مبلغا. و حتی اسبایی که من تو پیج خودم میذارم با این سر و دوم، اگه 2 سال پیش میخواستم بخرم 200-300 میلیون بعد پول میداشتم تا به هم این اسبو بدن، ولی الان با 50 میلیون تو پیجم گذاشتم. خیلی ها میان میبینن، پسند میکنن، بعد میگن بازار خرابه، نخریم. آیا ببینن از 50 میلیون میخواد بده اسب بخره، با 50 نفر مشورت میکنه آیا بخرم آیا نخرم. عزیزم تو نخرید بعدی خریده، برد با اونه که میخره. تو حالا هی بشین فکر کن، برد با اونه که میخره. با قیمت پایین امسال و با این قیمت های اسبای خوبی که اومده تو فروش، راحت میتونی اسب خوب با قیمت مناسب بخری و مطمئن باش 5 ماه رو رد کنی تو سال آینده برج 2-3 اسب به شدت قدرت پیدا میکنه و قیمت ها نجومی میره بالا. وقت نجومی میره بالا و شما هنوز به فکر اینی که بذاری مثلا سال آینده بخری. سال آینده تو نمیتونی دیگه این اسبی که الان تو بی بازاری الان میخری رو با این قیمت ها و پر و پولا بخری، باید خیلی هزینه کنی. سال آینده سال اسبیه و سال قدرت گرفتن اسباست. سعی کنین الان موقع خریده. آذوقه گرونه، کی داره خرج بده؟ این حرفا چیه؟ 5 ماه میخوای 20 میلیون 25 میلیون بدی به یه اسب بخوره، اینم پوله. با اون اسبی که 2 سال پیش میخواستی بخری 400 میلیون بهت نمیدادن، با الان ببخشید با زیر قیمت دارن، زیر قیمت دارن بهت میفروشن. خب بخرش، یه هزینه جزئی هم بکن، چون سال آینده همون اسبو با قیمت 10 برابر قیمت خرید الانت هم میخرن. دلیلش اینه که اسبای لول پایین، پالونی و لول پایین دارن از گردونه و چرخه حذف میشن. همه اسبای لوکس و مدرن و سلطنتی دارن میان رو کار. بهترین فرصت خرید، بهترین موقع خرید الانه. کسایی که میخوان خرید کنن، بهترین فرصت برای خرید اسب از الان تا عید، چه برای بیزینس، چه برای نگهداری و چه برای عشق و عشق بازی. ممنون. خوشگله کی تو بگو من عاشقتم، انقدر بات گشتم که دارم شبیهت میشم. تو مثل بچمی انگار خودمی رگو ریشم. عاشقتم خوشگله کی تو بگو من عاشقتم، انقدر بات